دوستان عزیزم، درود و مهر. امیدوارم هر کجای این دنیا هستین حال دلتون عالی باشه. اگر برای اولین بار دارین ویدیوهای منو میبینید، من منیره هستم. به کانال آشپزی خودتون خوش اومدید. امروز آموزش یه ترامیسوی بسیار خوشمزه رو داریم. بریم که با هم دیگه درستش کنیم. داخل یه ظرف یه لیوان شکر میریزیم و 2 عدد زرده تخم مرغ رو بهش اضافه میکنیم. هم میزنیم تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن. و حالا میذاریم روی بخار کتری به مدت 15 دقیقه هم میزنیم تا تخم مرغ ما کاملا پخته بشه و حالت کرمی رنگ بگیره. این مایه ما آماده شد و میذاریمش کنار. داخل یه ظرف یه لیوان آب جوش و یه قاشق غذاخوری قهوه فوری رو میریزیم، هم میزنیم. و حالا 2 قاشق غذاخوری از این قهوه‌مون به تخم مرغمون اضافه میکنیم و شروع میکنیم به هم زدن تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن. این مایه ما دیگه کاملا آماده شد و میذاریم کنار. حالا داخل یه ظرف 200 گرم خامه صبحانه رو اضافه میکنیم که شما میتونین از خامه قنادی هم استفاده بکنین، ولی خامه قنادی برای کسایی خوبه که دوست دارن شیرینی این ترامیسوشون یکم بیشتر باشه، ولی خامه صبحانه شیرینیش متعادل تره. و بعد 200 گرم پنیر خامه ای رو بهش اضافه میکنیم و با همزن میزنیم تا کاملا یک دست بشه. و حالا مایه تخم مرغیمون رو اضافه میکنیم. بعد دوباره با همزن میزنیم تا کاملا یک دست بشن. حالا این خامه به دست اومده رو میریزیم داخل قیفای پلاستیکی که راحت تر بتونیم ازشون استفاده کنیم. اگر هم از این قیفای پلاستیکی نداشتین هیچ اشکالی نداره، میتونین در حین کار با قاشق این کار رو ادامه بدین. و من حالا گره میزنم و میذارم کنار. خب من قالب رینگی اینجا استفاده کردم و از خامه به دست اومده اول کف قالبم میزنم. اگر شما از این قالب‌های رینگی نداشتین، از قالب ساده خواستین استفاده کنین، اول کف قالبتون رو حتما یه نایلون فریزر چیزی بذاری و بعد قالب رو بذاری روش و کار رو ادامه بدین، که به خاطر اینه که بتونین راحت‌تر اینو جابجاش کنین. حالا من کف قالب خامه ریختم و بیسکویتای لیدی فینگر رو اول داخل قهوه زدم و دور تا دور قالبم میچینم.
و برای بیسکویت‌های میانیش هم من از شیر استفاده کردم که شما اگر از شیرم نداشتین میتونی از همون قهوه استفاده کنی. حالا من داخل شیر میزنم و میذارم کف قالبم و کناره‌های قالبمونم که خالیه میتونین یه بیسکویت رو تیکه تیکه کنیم و دور تا دورش رو کاملا فیکس کنیم. و حالا از خامه میریزم روی بیسکویتا و خامه رو کاملا صافش میکنم. اینجا دیگه کاملا اختیاری سلیقه‌ای هستش که شما اگر دوست داشتین میتونین خامتون رو توی این مرحله بیشتر بریزید، ولی اگر مثل من دوست داشتید خامش کمتر باشه به همین اندازه بریزید کافیه. و حالا من با موز و گردو میذارم روی بیسکویتا که موز و گردو هم کاملا اختیاریه، میتونین نذارین. و حالا گردوی خورد شده میریزم روی موزها و دوباره خامه میریزم که شما میتونید حتی به جای موز و گردو هم میتونین از پودر کاکائو هم استفاده بکنید، یا حتی میتونین از توت فرنگی یا آلبالو گیلاس هم میتونین استفاده بکنید که کاملا سلیقه. دوباره من بیسکویت ها رو داخل شیر زدم و روی خامه گذاشتم و این کار رو تا به آخر تکرار میکنم. و حالا لایه آخر رو دیگه کاملا خامه میریزم و روش رو بعد تزیین میکنم و بعد به مدت
2 ساعت میذارم داخل یخچال و بعد از 2 ساعت دیگه آماده خوردنه. امیدوارم که از این ویدیو من خوشتون اومده باشه و این ترامیسو خوشمزه رو درست کنین در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. اگر ویدیومو دوست داشتید لطفاً لایک کنید و برای دوستاتونم بفرستید. لایک و کامنتاتونم کلی به من انرژی میده و کمک میکنه ویدیوهای من به افرادی بیشتری نمایش داده بشه. حالا من روشو کاملا صاف میکنم و بعد با خلال پستو و گردو تزیین میکنم که روشم میتونین کاملا با پودر کاکائو به تنهایی تزیین کنید و اینم خیلی خوب و قشنگ میشه. مرسی که مثل همیشه تا آخر این ویدیو همراه من بودید. تا درودی دیگر، بدرود.